اینا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه، ولی من نیستم که این کار نشه اگر که بنا باشه. بوی خیانت از زهر دروغ و طمع و زور و اهانت، این قوم نکردند به ناموس برادر. چه بیتابانه میخواهمت ای دوریت آزمون تلخ زنده به گوری. فردای باز آمدنم خورشید را به سینه ایرانم سنجاق می کنم، تا هر ناکسی و دزدی خورشید و شیر را از سینهش ندزدد و عنکبوت هندی را در جایش ننشاند. ما ملتی سرفراز در لحظه های تاریخی از جای خواستیم، ضحاک را به پنجه قدرت بر سنگ کوفتیم، زنجیری زمان فریدون را بر بام برف آزاد ساختیم و قرنها به ساختن میهن پرداختیم. ما ملت یگانه تاریخ بوده ایم، امروز در چنگ ننگ و جهل و خرافات افسانه های جن و پری را هر دم شنوده ایم. تاریخ را مصادره کرد. علیرضا نوری‌زاده، جمعه هفتم خرداد ماه 28 می ماه به شما سلام میکنم. مهمون عزیزی دارم که یه وقتی خیلی به ما لطف داشت، هنوزم لطف داره، ولی مدتی این مثنوی تأخیر شد. در حال من دوست دارم همیشه آدم های فرزانه مثل او رو که خیلی هم دوستش دارم در برنامه داشته باشم، از سخنانش هم من استفاده بکنم هم مردم. بنابراین خوش آمد میگم به دکتر مهران براتی عزیزم. بله، عرض سلام و ادب دارم خدمت بینندگان و هموطنان عزیزمون که باز هم روزهای سخت زندگی رو در مقابل دارن، و به شما و همکاران تلویزیون ایران فردا. درود بر شما عزیزم. بگذار از همون اول از انتخابات شروع کنیم. اما قبل از هر چیز، تحفه آرادان محمود احمدی نژاد، برخلاف آقای لاریجانی و برخلاف آقای اسحاق جهانگیری اعتراض داره. خیلی هم شدید. حالا سرنوشتش به زندان ختم میشه یا نه، با هم همین کلامی از اون کلام متولش رو بشنویم و برنامه رو آغاز کنیم. محمود احمدی نژاد: توهین به ملت ایران بود، عبور از قانون اساسی بود و من پاش خواهم ایستاد تا احقاق حق ملت. باید بیان در تلویزیون با سند و مدرک، برنامه زنده با حضور من اعلام کنن چرا رد کردن و من پاسخ بدم و ملت قضاوت بکنه. همینطوری رد کردیم، یعنی جای ملت تصمیم گرفتیم. این ظلم بزرگ به ملته، کنار گذاشتن ملت از عرصه های گوناگونه که متاسفانه تو این سالها باب شده و منو به ضرر کشور، به ضرر انقلاب میدونم. به عنوان کوچک ملت، خادم ملت و کوچکترین خادم ملت کنارشون ایستادم تا احقاق حق، تا روشن شدن مطلب. البته به شما عرض بکنم، بنده به آینده بسیار امیدوارم، به فضل الهی با همت ملت ایران ساخته خواهد شد
و بالاترین سطح رفاه و پیشرفت و عزت که شایسته ملت ایران هست اون رو به اتفاق هم به ارمغان خواهیم آورد، مشروط به اینکه فرصت در اختیار قرار بگیره، یعنی فرصت در اختیار ملت قرار بگیره. من بسیار به آینده امیدوارم و اطمینان دارم که به فضل الهی به همت ملت خیلی زود شرایط کشور به نفع مردم، به نفع رفاه، به نفع پیشرفت، به نفع عزت، به نفع برادری. خب جناب دکتر براتی عزیزم، این آقا که اینقدر قشنگ بلده بخونه که تو 8 سال خودش یادش رفته و یادش رفته اون انتخابات سال 88 یا 2009 به چه مهلکه‌ای منجر شد. اما سوال من از شما اینه، با توجه به تجربت و توجه به تحلیل‌هایی که همین اغلب درست بوده، فکر میکنی چه چیزی به احمدی نژاد این جرأت رو میده که اینجور بتازه و بیاد وسط میدان؟ خب احمدی نژاد همیشه تیپ جالبی بوده، مرز میان دیوانگی و فرزانگی خیلی باریک بوده در برای او. در همون دور اول ریاست جمهوری او، ایشون و مشایی معاونش مشاورش اعلام کردند که دوران انقلاب‌های دینی و اسلامی سر آمده، دیگر همچین انقلابی نه در حال وقوع نه نه انجام گرفته است در این دوره. خب ولی همین آدم اون وقت میرسه کارش به همون فجایع کشتار سال 88 و حالا احمدی نژاد امروز. معمولا کسانی که از حد اقل هوش برخوردار باشند در این گونه نظام ها علائم فروپاشی نظام رو خیلی زود درک می کنند. ممکنه که علائم مشهود این فروپاشی هر روز قابل رؤیت نباشه، ولی اونهایی که از درون نظام آمدن و اطلاع دارن میدونن که چگونه است. برابر این حرفای ایشون رو من اینطور تعبیر میکنم که فروپاشی سیاسی نظام که مدت هاست آغاز شده بود دیده، الان در فروپاشی سازمانی تشکیلاتی و ساختاری نظام جمهوری اسلامی رو میبینه و به همین دلیل هم میگوید من خوشبینم. این خوشبینی معنیش این نیست که حتما این حکومت به دست نیروهای اپوزیسیون به اونجا میرسه که ایشون دوست دارن. نه، معمولا این گونه نظام ها معمولا فروپاشیشون از درون آغاز میشه. خب ایشون تلیه اون فروپاشی رو با این حرفاش میده. ما نمیدونیم در اجزا، در نهادهای امنیتی، در نظامی، در بسیج، در سپاه چه میگذره. ما نمیدونیم تبلور این ترکیب ها در بیت رهبری چگونه است و ما نمیدونیم که آیا آقای خامنه ای واقعا اینجا تسلیم گیرنده است یا کسانی به ایشون تسلیم هایی رو ابلاغ میکنن و ایشون رو مجبور میکنن که بگوید آنچه مورد نظر اونهاست. اونها نظرشون به یک نظام سیاسی ویژه است که حتما فکر میکنن الان آقای خامنه‌ای میتونه اونها رو نمایندگی کنه. احمدی نژاد آینده‌ای برای گذشته خودش نمیبینه، فکر میکنه الان زمان این است که از گذشته خودش فاصله بگیره، نزدیک بشه به نیروهای دیگر، پیامهایی هم در این سو این ور و ور میفرسته. این از تعبیر من جناب دکتر نوری‌زاده. خب ببینید جناب براتی، خامنه ای با نهایت ببخشید این کلمه رو میگم وقاحت میاد و تصمیم شورای نگهبان رو تایید میکنه، یعنی حتی نه اعتنایی به روحانی میکنه نه به صادق لاریجانی اعتنایی میکنه، بلکه شب آقای سردار نجات میره به دونه دونه اینا اختار میده که فردا اگه حرفی بزنین پدرتون رو در میارم و حتی به صادق لاریجانی تهدید میکنه که پرونده تو میکشن بیرون. حالا چه قدرتی به خامنه ای این جسارت رو میده که اینجور توهین‌آمیز با افرادی که 40 سال به این رژیم خدمت کردن صحبت کنه و در این حال به مردم نصیحت کنه که گوش ندید برید پای صندوق‌های رأی؟
با چه اطمینانی میخواد یه قاتل بزک کرده رو به نام رئیسی که با هیچ بزکی هم این لولو قابل پذیرش نیست اینو به خورد مردم بده، یا آقای سعید خان جلیلی رو بیاره و بخواد ور دست رئیسی بکنه؟ او رو چه قدرتی این کار رو میکنه؟ آیا جنون دیکتاتورها در پایان عمرشونه؟ جناب نوری‌زاده، این تصمیم رو ایشون و کسانی که صحنه آرای این نظام هستن حداقل میتونم بگم دیرترین وقت در سال 1396 گرفتن. اونچه که ما الان میبینیم این هست که معمولا همه نظام هایی که از انقلاب برمیان، نظام های عقیدتی و انقلابی، به یک پایگاه سیاسی گسترده به اصطلاح بنا میشن. جمهوری اسلامی هم این بوده، یک پایگاه انقلابی گسترده در ابتدای نظام داشته برای خودش. معمولا پایگاه به تدریج کمی تحلیل میرن، ولی نه اینکه به کلی از بین برن. ولی از سال 1396، از بهمن ماه میتونم بگم 1396، در عرض و دور دوم ریاست جمهوری آقای روحانی، ایشون این تصمیم رو گرفته بود که خودش رو به کلی، نظام خودش رو از اون پایگاه سیاسی اجتماعی خودش جدا کنه، او رو کنار بگذاره، او رو مزاحم خودش میبینه، دیگه نمیتونه اون پایگاهی که الان هست اون پایگاهی نیست که در ابتدای انقلاب و در این 30-40 سال گذشته ایشون بهش تکیه داشته. اون پایگاه تغییر پیدا کرده و ایشون اون پایگاه رو مزاحم خودش میدونه. در بهمن ماه 1396 ایشون یه سخنرانی کردن تحت عنوان فرایند پنجگانه اهداف انقلاب اسلامی، که در این پنجگانه که شروع میشه با انقلاب اسلامی که خب ما میشناسیم، تشکیل نظام اسلامی. تشکیل نظام اسلامی معنیش همون کشت و کشتاری بود که انجام گرفت تا این به اصطلاح نظام اسلامی پا بگیره. الان ایشون خودشون را، ایران را، در مرحله تشکیل دولت اسلامی میبینن. تشکیل دولت اسلامی معنیش هنوز یه مرحله ما قبل عرشبت که طالبانیه. مرحله چهارمی که الان بعد از این خواهد آمد مورد نظر ایشون هست، مرحله تشکیل کشور اسلامیه. اون کشور اسلامی ایشون دیگر همون کشور کمابیش طالبانی، همون کشور عرشبت که حکومت اسلامیست. مرحله پنجم هم ارث میبرن ایشون، اونجا میگن تشکیل دنیای امت اسلامی، تشکیل تمدن امت اسلامی در سطح جهانی. خب یک کسی که همچی دیدگاهی به مسئله داره، این فقط میتونه جناب دکتر روزاده تکیه بکنه به نیروهای نظامی و امنیتی، احتیاجی به پایگاه گذشته خودش نداره. این الان انجام گرفته و به همین دلیل هم ما میتونیم از اینجا حرکت کنیم که پایگاهی که ایشون تا حالا داشته از بعد از این یاغی در مقابل ایشون خواهد شد. و احمدی نژاد ها نمونه های اولیه اون هستن، لاریجانی ها اضافه خواهند شد، رضایی ها اضافه خواهند شد، حتی قالیباف ها بهش اضافه خواهد شد. این نظام یا باید همون ترکیب عرشبت که طالبانی، ترکیب حکومت اسلامی رو که باش این همه سالها در عنوان رقیب در سوریه و عراق و این برابر جنگیدن داشته باشه، یا باشه همون چیزی که در ابتدای انقلاب حد زده می شد، برصورت کشوریست اسلامی با یه نیروی انقلابی آمده که برصورت در حد امکان شریعت اسلام رو رایج جاری بکنه. ولی نه این وضعی که الان پیش آمده. جنگ داره آقای نوری‌زاده. اون کسی که به میانجی حماس داره هر روز موشک روانه اسرائیل میکنه یا از طریق حزب الله لبنان این کار رو انجام میده، او تکیه گاهش دیگه کشور اسلامی ایران نیست،
بیش از اون میخواد، میخواد رهبری دنیای اسلامی رو داشته باشه، میخواد یه امپراتوری اسلامی رو داشته باشه. این توهم، این خود بزرگ بینی، این مالیخوریایی که ایشون پیدا کرده، فکر میکنم عاقبت ایشون و نظامش رو هم زمینگیر خواهد کرد. دکتر براتی، یه نکته که جز حرفات گفت خیلی قابل اهمیت بود، حرفای آقای اون پنج اصلی که ایشون بهش اشاره کرد، ولی شما در عمل که نگاه میکنید، در تطبیق این پنج اصل به هر حال به داخل احتیاج دارید. یعنی در واقع نیروها، حالا شما میگید نیروهای نظامی و امنیتی، این نیروهای نظامی و امنیتی هم صداشون در اومده. یعنی الان یه ساده من براتون بگم، نوه خمینی میاد میگه شما فاتحه جمهوری اسلامی رو خوندی، و آدمی مثل قدیانی که اصلا اعلام تمرد اصلی میکنه، و همطور فائزه رفسنجانی و دیگران، یعنی خانواده هایی که این تزاریسم رو برپا کردن دونه دونه میرسه. حالا با توجه به تجارب شما و تأملات شما، آیا میتونیم اینو اون مرحله تمرد همسر ماو و اون گروه چهار نفره بدونیم، یا برعکس اون گروه لیمپیا و اون طرف رو باید در نظر بگیریم؟ یعنی به هر حال ایران و چین خیلی به هم دارن شبیه میشن. چجوری شما این دوتا رو تفسیر میکنید و فکر میکنید که در این رویارویی در نهایت خامنه‌ای میتونه دوباره با تکیه بر آدم کشی و کشتن و بگیر و ببند موفق بشه؟ یعنی این میدان معرکه امروز که میدان رو آورده به صحنه سیاست، همونطور که ظریف اشاره کرد، آیا میتونه موفق بشه؟ ما نمیتونیم پیش بینی کنیم اونچه که اتفاق خواهد افتاد. اگر آنچنان بیاید که شما میفرمایید، یعنی روز به روز خشونت نظامی، اسلحه به روی مردم کشیدن در این نظام رواج پیدا بکنه، در اون طرف هم نیروهای مقابلی پیدا خواهند شد. هم اکنون ما در میدیا این ورانور میشنویم و میخونیم که کسانی میگویند راهی جز مقابله به مثل نیست، اگر به روی شما اسلحه میکشن باید مسلح شوید. این میتونه گروه های خیلی کوچیکی رو در بر بگیره، به ویژه این زمینه خیلی گستردهی در میان نیروهای موسوم به اقلیت‌های قومی ما داره که اونها وضع خیلی بدتری پیدا کردن در این سالها در این وضع. ولی ابتدا بایستی که به یک چیزی هست که باید طرفداران خودشون رو در یه جهتی با یه جهتی تعیین تکلیف کنن. الان ما به اونجا رسیدیم که میگیم نظام جمهوری اسلامی نزدیک شده به تصور آقای مصباح یزدی از حاکمیت و از ولایت. خب ایشون برای اولین مسئله رو آوردن که مشروعیت و مقبولیت دو چیز جداست. مشروعیت ولی فقیه و حاکم اصلی از خدا میاد، مقبولیتش رو میتونه از مردم بگیره، ولی احتیاجی به این مقبولیت نداره، چون اصل مسئله مشروعیت از خدا گرفته و در مقابل مشروعیت خدا نظر امت بی اهمیت در این زمینه. خب اون چیزی که شما میفرمایید که طرفدار هنوز احتیاج به یه پایگاهی داره، بستگی به این داره که آیا همه کسانی که در بیتی ایشون هستن، دوروبر ایشون هستن، شرایط رو در این میبینن که ایشون ولی است که از خدا حکم و فرمان روایی گرفته یا نه، که من نمیبینم همچین چیزی رو. اصلا درسته. به همین دلیل هم فکر میکنم که حاصل گرفتن جریانات به خصوص اصولگرا از این دیدگاه مصباح یزدی که الان آقای خامنه‌ای عاشق اون شده، روز به روز بیشتر خواهد شد. ما در حقیقت میتونیم بگیم دیگه اون ترکیبات گذشته رو، این طرف اصلاح طلب، اون طرف اصولگرا، اون طرف اعتدالگرا، این ترکیبات رو دیگه نداریم. همه این ترکیبات به هم خواهد خورد. وضع جدید میره به اون سو که اون کسی که اصولگرا لاریجانی بوده بیاد به جبهه اصلاحات، از اصلاحات به طرف دیگر، اعتدالگرایان هم دنبال این باشن جایی برای خودشون پیدا بکنن. این دیگه نظام سیاسی نیست،
این میشه یه ترکیب در افتادن مافیایی باندهای قدرت با هم دیگه. در یه همچین ترکیبی خب خطرات برای مردم ما بسیار بسیار زیاد هست. بستگی به این داره که ما چگونه خودمون رو برای این شرایط آماده کنیم و چگونه در سطح بین المللی مورد حمایت قرار بگیریم. ملت ها مظلوم هستن. ببینید الان شما ملت افغانستان رو ببینید که متاسفانه آمریکا اینا رو دو دستی تحویل طالبان داده آمید. چون حوصله نداره دیگه، میخواد از این منطقه بره بیرون، میگه هر بلایی میخواد خودتون به سر هم دیگه بیارید، من دیگه به کار شما کاری ندارم. این کار در خاورمیانه همه جا خواهد کرد. بنابراین تنها امید ما میتونه به ملت خودمون، به مردم خودمون باشه و در این زمینه من با نسلی که در ایران میبینم، با مردمی که در ایران میبینم خوشبین هستم. دکتر اتفاقا چه خوب شد این موضوع رو مطرح کردم، خواستم بپرسم ازت تکلیف دنیا با این رژیم چه میشه. یعنی فردا اروپایی‌ها دست رو دست میذارن این رژیم آدم بکشه، سرکوب بکنه، زندان ها پر بشه فقط به عشق این که این قرارداد اتمی تجدید بشه و آمریکا هم برگرده به این قرارداد. آیا واقعا اینقدر دنیا بی غیرت شده و اینقدر راحت حقوق بشر زیر پا میره؟ و بعد هم میخوام بپرسم شما در گذار چه کار میکنید؟ ببینید دکتر، در پاشنه آخر این حکومت همین برنامه اتمیش خواهد شد. شما از اون پروژه آماد رو اطلاع دارید. بله. اون پروژه آماد اصلش رفتن به سوی یک انفجار اتمی بود، یعنی آزمایش انفجار اتمی. شرایطش همه آماده است. اون گزارشی رو که آقای دیوید آلبرایت الان در کتابی که ایشون در آمده، هنوز به بازار نیومده، چاپ شده آمده، تمام اسنادی رو که آمریکا اسرائیل به امریکا برد و به ایشون داد، ایشون اون کتاب رو بنا به شما میدونه دیوید آلبرایت آدم کمی نیست، ایشون در حقیقت مشاور سلاح زدایی سازمان ملل متحد هست. در هر کجای خاورمیانه دنیا که ارتعاشاتی سنجیده بشه که نشان از نوع آزمایش اتمی داشته باشه، ایشون فورا مطلع میشه. در تمام اسنادی که به دست ایشون رسیده نشان از این داره که جمهوری اسلامی در مرحله، میتونیم بگیم در نیم قدمی این آزمایش انفجار اتمی بوده، در نیم قدمی این مسئله بوده، هنوز هم این مسئله رو ول نکرده. بنابراین فکر میکنم الان با وضعی که پیش آمده و به خصوص این مسئله که الان میان فلسطینی ها و اسرائیل پیش آمده، میان حزب الله لبنان و اسرائیل پیش آمده، دیگه وضع پیشین نیست. به قول آقای خود آقای خامنه‌ای میگه حالا فلسطینی ها سنگ میندازن، الان موشک میندازن، موشکی رو که جمهوری اسلامی در اختیار اونها میده. این وضع نتیجهش این خواهد بود که اون درگیری که بخواد جلوی ورود جمهوری اسلامی رو به دنیای قدرت‌های اتمی بگیره اسرائیل خواهد بود، و اسرائیل هم به محض اینکه حس کنه ایران داره حتی کوچکترین قدمی به اون سو برمی‌داره، این کار رو خواهد کرد. و اون زمانی است که فکر می‌کنم ما وارد یک جنگ جهانی با جمهوری اسلامی خواهیم شد. این پیشبینی من هست که این خود بزرگ بینی، این دست به اسلحه بردن، این دنیا رو فکر کردن که حالا دیگه اتحاد جماهیر شوروی نیست، اون طرف آمریکاست، اون طرف هم چین، این طرف هم امپراتوری اسلامی به رهبری جمهوری اسلامی خواهد بود، این فکر عبث فکر میکنم پایان جمهوری اسلامی خواهد شد. این نکته به نظر من خیلی نکته جالبی است شما انگوش روش گذاشتی، چون اسرائیل همونجوری گفتیم محال اجازه بده ایران صاحب سلاح هسته‌ای بشه، ولی از اون ور وزیر خارجه آمریکا مذاکره کننده با ایران کم تلویحا یا مستقیم میگن آقا این رژیم داره مماطله میکنه، وقت کشی میکنه. در گفتگوها ادعای آقای عراقچی دوباره برگشت با پاسخهایی برای سوالات، اما در این حال میگن اینا دارن اورانیوم 60% غنی میکنن و اینقدر هم غنی کردن که این برای ساختن بمب، برای حتی در رئیس سازمان انرژی اتمی، او همچنین آژانس
او هم چنین سخنی میگه. بنابراین به نظرم یه اجماعی درست شده که آقا این رژیم به هر حال اهل سازش و تفاهم نیست و یک اجندای پشت پرده رو داره پیگیری میکنه. حالا تا کی این به قول شما این صحبتی که میکنیم مماشات ادامه خواهد داشت و آیا همین انتخاباتی که رو دارن برگزار میکنن دلیلی بر این نمیشه که غربی ها به خصوص اروپایی ها من میگم چون واقعا به آقای بایدن هیچ اعتقادی ندارم و اروپایی ها آیا واقعا محکمتر با رژیم برخورد خواهند کرد؟ آیا شروطشون عدم مداخله در امور کشورهای همسایه و حقوق بشر شروط جدی خواهد بود؟ بله این حتما خواهد شد. اونقدر هم به بایدن ناامید نباشید. ببینید بایدن تمامی این بسته اتمی رو سه دسته کرده که حالا نیویورک تایمز هم از اون نقل قول کرده، یه بسته سبز هست و یک بسته زرد و یک بسته قرمز. بسته سبز اون تحریم هایی هستن که موقع امضای برجام بودن اونها رو میتونن بردارن. بسته زرد اون تحریم هایی هستن که باید مذاکره بشه برداشتنشون، مثلا مسئله تحریم فروش نفت، این رو میتونه آمریکا برداره، ولی در مورد تحریم بانک مرکزی این قابل مذاکره است، چون اگر اون به اصطلاح قانون مربوط به پولشویی و عرشبت که مسائلی که در اون رابطه هست و جرائم سازمان یافته مربوط به مواد مخدر و تروریست و غیره که به هم مربوط میشن، اون اگر از دل این مجمع تشخیص مصلحت بیرون نیاد، خب با بانک مرکزی رو اصلا هیچ پولی در اختیارش نمیتونه قرار بگیره که چون هیچ ارتباط بانکی نمیتونه به وجود بیاد. از طرف دیگه خود بانک مرکزی هم متهم به این بوده که از طریق بانک های واسط به اصطلاح احتیاجات مالی نیروهای تروریستی رو برآورده کرد. این مسئله قابل مذاکره هست به این معنا که باید جمهوری اسلامی تادیاتی بده. یه بسته سومی هست که بسته قرمز که قابل برداشتن نیستن. اینا به طور عام همون 1500، حالا جدیدن میگن 1700 ولی همون 1500 درسته، موردی تحریمی است که دولت ترامپ در مجموعه اون قانونی که ما به عنوان قانون کاتسا، مخفف کاتسا میشناسیم، در اونجا این رو بعدن این قانون کاتسا رو شامل حال روسیه و کره شمالی هم کردن، ولی اون صد به اصطلاح بند اول این قانون از 103 تا 112 مربوط به جمهوری اسلامی میشه، بخش اعظمش مربوط به سپاه پاسداران، بخش اعظمش مربوط به پوشک ها، مسئله موشکی و مسئله تروریسم میشه. اینها رو کنگره آمریکا این رو تصویب کرده، بهده یعنی از رئیس جمهور میخواد که هر 90 روز یک بار گزارش بده به کنگره که کدام یک از منافع امنیتی آمریکا ایجاب میکنه که رئیس جمهور این تحریما رو برداره. این امکان رو آقای بایدن نخواهد یافت. بنابراین جمهوری اسلامی باید بسنده کنه حد اکثر به این که بتونه نفت بفروشه و پول نفت رو بگیره. بقیه مسائل زیر علامت سوال بزرگی خواهد بود. از اون طرف هم خب شما فرمودید ما در برجام فقط ساندیلوش های نسل یک داریم تا یه مدت طولانی دیگری، الان نسل دو و چهار و شیش و هشت رو کار انداختن و 60% و 20% هم غنی‌سازی کردن. امریکا میخواد همه اینها باید نابود بشن، از رده خارج بشن به کلی. جمهوری اسلامی این رو نمیپذیره، نمیخواد اینا رو نابود کنه از رده، میخواد ببره یه جا انبار کنه که هر وقت خود استفاده کنه و این رو آمریکا نمیپذیره. در موارد دیگر هم ما مشکلاتی که مربوط به منطقه میشه داریم، حالا مسئله اسرائیل و این موشک پرانی ها بهش اضافه شده. من فکر میکنم آقای روحانی الان داره خیلی با خوشبینی حرفایی میزنه و چندان هم مایل نیست که الان با پایان ریاست جمهوری است که
اون جنایی که به ایشون مربوط میشه جایی در حکومت آینده هم نخواهد داشت، میخواد اگر مزاحمتی بیشتری هست شامل حال حکومت خودش نشه. به قول آلمان ها اون سیب زمینی داغ تو آتش رو آقای رئیسی یا هر در بیار. کاملا کاملا حرفتون درسته دکتر. اجازه بدید یه درنگ کوتاه کنیم برگردیم و درباره این رئیس جدید موساد. آقای نتانیاهو میگه ده ها درجه بالاتر از جیمز باندی، راجع به او هم صحبتی بکنیم. با ما باشید. با درود دوباره، ایام همه خرم و ایام شما نه. اسماعیل جان خویی این شعر رو وقتی گفته بود میخوند برای ما، همیشه اشک ما رو در میآورد. حالا اسماعیل نیست و در رسای او شعر زیباش و با صدای داریوش عزیز شنیدیم و باز هم خواهیم شنید. خویی جاودانش. دکتر براتی عزیزم، رفتن خویی خیلی اذیتمون کرد. خیلی انسان دوست داشتنی و آزاده. بله، همه ایرانی ها سوگوار بود. عزیزم، این حرفایی که نتانیاهو زده خیلی قابل تأمله که جیمز باند پیش شما یه شوخیست خطاب آقای دیوید بارنا. اب رئیس فعلی موساد هم خیلی توفیق داشته به هر حال این اتفاقی که براش افتاده. حالا ایشون رو برده گذاشته رئیس قبلی رو داره میذاره مسئول دسک ایران، یعنی مثل آمریکا اومدن یه دسک ویژه ایران درست کرده. من به نظرم حرف شما کاملا تایید میشه، درسته که اسرائیل واقعا خودشو آماده میکنه برای یک رویارویی سنگین، یعنی در هر حال اونطور که من شنیدم و گفته میشه بشار اسد که دوباره به ریاست جمهوری انتخاب بشه در پس پرده مشغول گفتگوه، او با اسرائیل کنار میاد به یه نوعی و ایران باید از سوریه بره بیرون. بنابراین میتونه این ماجرا سرکوبی شدید حزب الله در لبنان باشه، حماس رو از میدون خارج کردن و بعد سراغ جمهوری اسلامی اومدن. شما چطور فکر میکنید؟ این مسئله در صورت الان جمهوری اسلامی در وضع جدیدی قرار گرفته. خب میتونه به همه اون چیزهایی که ما تا به حال اسم بردیم، دلایلی که رویارویی جمهوری اسلامی با دنیای غرب رو میتونه به وجود بیاره، یه دلیلم جدید اضافه شده و اون رئیس جمهوری است که قرار انتخاب بشه، که اگر اون رئیس جمهور رئیسی باشه از هم اکنون یک درگیری سیاسی میان کشورهای غربی و جمهوری اسلامی در حال برنامه ریزی است، چون کشورهای اروپایی قوانین کیفری خودشون رو بین المللی کردن و هر کس جنایتی کرده باشه و برای اون جنایت شاکی در اینجا باشه، شاهد داشته باشه، مدارک و اسناد داشته باشه، میتونه همینجا هم علیه همون فرد شکایت کنه، هرچند اون جنایت در ایران یا در کشور دیگری اتفاق افتاده باشه. خب در مورد آقای رئیسی، اگر ایشون رئیس جمهور بشند، ما هم در قتل‌های سال 67 پای ایشون هست و هم به ویژه در قتل‌های آبان ماه 98. در این مورد جدید قتل‌های مربوط به سال 79، چون این دادگاه بین‌المللی جنح لاهه تمام جنایاتی بعد از سال 2003 اتفاق افتادن شکایات رو میپذیره، اون مورد نیست. اما سال 98 در مورد ایشون این جنایت ها شامل حال ایشون میشه، مربوط به دادگاه جنح بین‌المللی لاهه یا دادگاه کیفری بین‌المللی لاهه. اما جز اون در تک تک کشورهای اروپایی هم به صورت فردی بدون اون دادگاه در لاهه میشه شکایت. الان چیزی در حدود 1000 نفر شاکی وجود داره که شهادت به عنوان شهادت میدن و شاکی هستن. مدارک و اسنادی که اونها در دست دارن در حال جمع‌آوری است و فردی که به اصطلاح از جان گذشته این کار رو داره به پیش میبره کاوه موسوی است، که شاید جامعه ایرانی اطلاع نداشته باشه جمهوری اسلامی ادعی رو برای کشتن ایشون به انگلیس فرستاده بود، که از اونها 2 نفر یا 3 نفر دستگیر شدن و یکی فراری است.
این به هر صورت دنبال خواهد شد. این اضافه میشه به همه اون چیزهای دیگری که دلیلی داره برای کشورهای دیگه. خب اسرائیل در این زمینه میتونیم بگیم که ایشون اسرائیل هم در زمینه این جنایات مدارک و اسنادی جمع کرده و داره. اسرائیل خودش به عنوان شاکی وارد داستان نمیتونه بشه، ولی اون مدارک رو میتونه در اختیار کسانی قرار بده که شاکی هستن، مدارک اورا رو بیشتر کنه، غنی‌تر کنه و قابل ارائه به دادگاه‌ها بشه. این دادگاه‌ها میتونن اگر به اصطلاح اون سند کیفرخواستی تهیه بشه و به دادستانی ها داده بشه، لازم نیست به یک کشور داده بشه، میتونه به 10 کشور، به کشورهایی حد زده میشه ممکنه ایشون بره. خب یه مسئله هست، مسئله مسئولیت دیپلماتیک هست. در این مورد هم ما استثناءاتی داریم که کشورهای اروپایی میتونن تصمیم بگیرن بنا به مصالح و صلاح دید ملیشون ایجاب میکنه که مسئولیت دیپلماتیک رو در یک مورد مشخص لغو کنن. این امکان هست و فکر میکنم این کار خواهد شد چنانچه همچی وضعی پیش بیاد. این کار دکتر موسوی و پیگیری مسئله آقای نوری به نظر من کار بزرگی بود و الان به خصوص داریم نگاه میکنیم که چه تأثیری این امر در نگاه کشوری مثل سوئد یا کشورهای حوزه دانمارک و اینا در رابطه با ایران داشته. اخیراً میدم که سوئدیا گزارشی منتشر کردن از دزدی‌های جمهوری اسلامی از برنامه اتمی سوئد و همینطور بعضی از دانشجویانشون که ارتباط مستقیم با دستگاه امنیتی و سپاه دارن. یه نکته رو خدمت خواستم بگم که باز برگردیم به صحنه داخلیمون با این اوضاع احوال اقتصادی. یه نوع در واقع آدم نگاه میکنه که همپیمانی یا همسنگری داره پیدا میشه بین خانواده خمینی، خاتمی، موسوی بزرگی. الان دونه دونه نگاه بکنیم، آقای مثلا تاجزاده خب یه چیزایی گفت، حالا بازم برگردیم باید به اول انقلاب برگردیم، این حرف دوران طلایی خمینی، این حرف آقای موسوی هم زد، باعث راندن مردم شد. شما پیش بینی میکنید دکتر مرحله بعدی یعنی مرحله انتخابات با این فرض که مردم شرکت نکنند و یه اقلیت محدودی بره، حالا 4-5 میلیون برن یا تا 10 میلیون برن رأی بدن، فکر میکنی که این نبرد داخل بین خودشون این ابعاد وسیع‌تری پیدا خواهد کرد یا فروکش میکنه، یا پیوستن عامل مردمی میتونه به این یک بعد حقیقی بده و به یک معرکه و رویارویی واقعی تبدیل بکنه، یا نه مردم از همه اینا بیزارن و مسئله نیست که خامنه ای بره پس نوه خمینی بیاد، بلکه اصلاح طلب اصولگرا پایان ماجرا، یعنی اینو شعار دادن مردم. شما چجوری فکر میکنید؟ من این مسئله فکر میکنم در ساختار سیاسی یا ترکیب اجتماعی معترضین سیاسی در ایران در حال تحول خواهد بود. ما در همین روزهای گذشته در کلاب هاوس عده‌ای از اصلاح طلبان اتاقی رو داشتن و بحث می‌کردن با دیگران تحت عنوان 24 سال تجربه اصلاحات در ایران. خب معمولاً در اتاق‌ها خودی‌ها رو میارن بالا که اظهار می‌کنن، اما در این مورد اینطور نبود و ما می‌دیدیم که در اون اصلاح طلب‌ها کسانی رو مثل من که به اصطلاح یک زمانی، شما اطلاع دارید، یه زمانی من از جریان اصلاحات در ایران حمایت میکردم، از جریان آقای خاتمی حمایت میکردم و پشتیبانی میکردم و کسانی که هممون دنبال این بودیم که به آرامش تحول در کشور ایجاد بشه، بله کاملا، از کسان دیگری که اصلا اینطور نبودن، بر صورت معترض بودن، اونجا میامدن و اظهار نظر میکردن، بحث میکردن و میدیدیم که دوستان اصلاح طلب در مقام پاسخگویی، در مقام توجیه هستن. سابق
حمله متقابل میکردن به عنوان برانداز که شما اینطور و اونطور، ولی اینطور نیست، زبان گفتگو تغییر پیدا کرده. حتی در اتاقهای دیگری که مربوط به انتخابات میشد، اصولگرایان دو آتشه می آمدن در اونجا، لحن و زبان کلام تغییر پیدا کرده با دیگران هم. اون وضع پیشی نیست. این زمانی این زبان تغییر پیدا میکنه که تردید پیدا بشه. اونهایی که تا به حال به قدرت خودشون افتخار میکردند و سفت و سخت به اون اعتقاد بودن، الان مردد شدن. فکر نمیکنن این وضع قابل دوام، قابل ادامه خواهد بود. فکر میکنن باید برای خودشون نوعی آینده سازی بکنن. آینده سازی فقط از این طریق میشه که راهی به دگراندیشان، راهی برای گفتگو با دگراندیشان پیدا بکنن. این روال در ایران فکر میکنم الان آغاز شده. خانواده هایی که شما از اونها اسم بردید آغاز کار هستن. خب اونها به نام شناخته شده و برجسته هستن، ولی بودن کسانی که حتی می آمدن به عنوان کسانی بودن که از سپاه پاسداران بودن سابق یا از بسیج بودن. می دیدید که یک نوع تزلزلی در ارکان دیدگاهی اینها ایجاد شده و این خب یک وضع جدیدی است که مخالفین باید روبرو بشن. یعنی باید با این وضع بتونیم ما طوری کنار بیام که دست رد به سینه اونها نزنیم، بلکه همه رو به عنوان عضوی از ملت ایران بپذیریم و همه رو با آغوش باز با خود به آینده ببریم. دکتر براتی، امروز قرار آیمان شهر مداری مثل که دبیر کل گذار تو یکی از این کلاب هاسا اتاق حضور داشته باشن. شما اگر اطلاعات بیشتری دارید اینو بگید که بینندگان ما شاید علاقمند باشن. بله، این روز همین امروز هست، از ساعت 6 بعد از ظهر به وقت اروپا هست که به وقت ایران اونها هر شبت که کم جلوتر هست هم میشه وقت هشتونیم. به وقت ایران و این از طریق فیسبوک و در جاهای دیگه هم پخش، واتس آب و جاهای دیگه، همه میدیاهای موجود همزمان پخش خواهد شد. خب مسئله اساسی بر صورت فکر میکنم در صحبت ایشون این انتخابات و نتایجی که در صحنه سیاسی برای مردم ایران و برای مخالفین خواهد داشت حتما زمینه اصلی بحث خواهد شد. من هم سعی میکنم که اونجا حضور داشته باشم و شاید فکر میکنم افراد برجسته شورای مدیریت گذار در اونجا حضور پیدا بکنن و نظریات خودشون رو بگن و غیر، یعنی کسانی که غیر از این اتاق، اتاق شورای گذار نیست، این اتاقی است که عرض شود که دوستان خبرنگار جمشید برزگر و دوستی از همکاران سابق بی بی سی آغاز کردن و دعوت کردن. اتاق اتاقی است که اونا را انداختن. ما حضور داریم به عنوان کسانی در اونجا که حتما دیگران هم دعوت شدن و حضور خواهند داشت. بسیار عالی. جمشید برزگر اتاقش فردا 6 بعد از ظهر به وقت اروپا، 7 شب به وقت لندن و 9:30 شب به وقت تهران و سر تا سر ایران. امیدوارم یه بخش سازنده باشه و طبیعتاً مهندس شهید مداری جایگاه و ارزش و اعتبارش تزلزل پیدا نکرده و همچنان استوار ایستاده با دوستانش و میایم و با گزاری ها خواهیم بود. ببخشید من یه تصحیح بکنم، این به وقت ما 6:30 به وقت اروپاست اینجا. شش و نیم به وقت اروپاست که میشه 9 شب ایران فکر میکنم. 9 شب بسیار بعد 9 شب ایران. خیلی خوب. خب آقای دکتر عزیزم، حالا خودت بعد از این همه سالها تجربه ها، 42 سال عمر رژیم، قبلش کنفدراسیون، وقتی نشستی داری با خودت میاندیشی ما با یک مهران براتی امیدوار روبرو هستیم یا نه خسته شدی دیگه، مثل خیلی از مردم ایران که با ما صحبت میکنن و خسته شدن، چه جور نگاه میکنی؟ چقدر امیدواری که بله. نه من اصلا خسته نشدم، برعکس، اتفاقا دلایل امیدواری خیلی زیاده. میتونم مثلا چند تا نمونهش رو بگم. ببینید ما
تقابل ما در گذشته با نظام پادشاهی سلطنتی بوده دیگه. در پیش از انقلاب ما طرفداران آزادی دموکراسی بودیم که در ایران وجود نداشت، مخالف برصد نظام پیشین بودیم. اتفاقی که افتاده الان شاهزاده رضا پهلوی که ما به ایشون آقای رضا پهلوی میگیم، ایشون به هر صورت چرا نمیگی شاهزاده؟ ببخشید چرا نمیگی شاهزاده؟ مگه شاهزاده میگی؟ بله ببینید مسئله ایشون خودشون شاهزاده قاجار بهش میگن هنوز شاهزاده. بله فرمای شما درسته، ولی ایشون به اصطلاح خودشون رو بیشتر از شاهزادگی یک شهروند میدونن و به عنوان شهروند هم وارد صحنه سیاسی شدن. از این که به اصطلاح من یه چیزی که نوشتم به اصطلاح ایشون دیگه نخواستن نگهبان عهد باشن، ولی عهد باشن، از اون مقام نخواستن استفاده کنن، آمدن به عنوان شهروند رضا پهلوی در صحنه صف مقدم مبارزه قرار گرفتن. خب همینطور تعداد زیادی از کسانی که مثل ایشون فکر میکنن. همین روال رو ما در صحنه چپ میبینیم. در چپ هم همین اتفاق افتاده. در میان اقوام ما هم تقریبا اقوام میگن اقلیت که به نظر من اقلیت نیستن، کردهای ما اگر اکثریت نباشن مملکت اصلا اونا دیرین ترین ایرانیان ایران بودن. هر کی میخواد بگه به اونها باید حقی به عنوان اقلیت داد، من ناراحت میکنه اصلا در این زمینه. در میان اونها هم همین مسئله اتفاق افتاده و بنابراین یه نوع ما میتونیم بگیم فکر آزادی خواهی، فکر شهروندی طوری قوت گرفته در جامعه ایران که من میتونم بگم الان ما یه تکیه‌گاه وسیعی در ایران داریم. نه اینکه اکثریت مردم ایران اینطور باشن، اینطور فکر کنن، ولی دموکراسی همیشه احتیاج به یک تکیه‌گاه خیلی قوی داره که به صورت چهره ملی همه درش حضور داشته باشن، چپ و میانه و وسط و ملی و ملی مذهبی و غیره، همه اینها در این چهره ملی اگر حضور داشته باشن این پایگاه خوبه باشه. نباید حتما همه اکثریت مردم چنین فکر کنن. ما این پایگاه به صلاح محکم رو الان داریم. بسیار عالی. منم مثل شما بسیار امیدوارم و دلایل متعددی برای امید داشتن دارم، به اضافه این که ما اگر امید نداشته باشیم این انعکاس پیدا میکنه در داخل و ما هر روز باید مردم رو به سوی اون تجلی امید در وجود یک رژیم دموکراتیک سکولار، رژیم مردم سالاری که به همه اقوام ایرانی حرمت بگذاره، یکسان با هم برابر باشن، روزی رو ما ببینیم که کاک عبدالله مهتدی در بالاترین مقام نشسته یا آقای حسن شریعت مداری یا مهران براتی یا حسین بن بلوچ شد دونه. یعنی همه اینها رو من دارم میبینم، یا هموطنان عرب ما که ثابت کردن ایرانی هن و برای ایران براشون مهم. در حال بسیار ممنونم دکتر براتی، گپ و گفت جانانه و بسیار خوبی بود، بنده بهره بردم و مطمئنم بینندگان ما هم شما رو همیشه دوست داشتن و حرمت میکنن. برای فردا انشاءالله امروز بعد از ظهر همدیگر رو خواهیم دید دیر وقت در اتاقی که متعلق به جمشید جان برزگره و گپ و گفتی خواهیم داشت. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان هماره برافراشته بود. علیرضا نورزاده به اتفاق دکتر مهران براتی دوست عزیزم، تا دیدار بعدی در پناه پروردگار عاشق. Thank you.